شو بابا تو کار کم اینو کردش دارم کلن دیگه دستم رای بیاری؟ خوبه با اجازه کی رفتی بالا مامان؟ با اجازه کی رفتی بالا؟ ها؟ با اجازه مامان؟ مگه باید از مامان اجازه بگیری رفتی بالا؟ ها؟ گوش بده؟ بایستا ندو کارت دارم نه سلام بابا جونم اموری مامان جونم دست درد بهشون گوش دادم برفتا خراب یابن؟ گوش دادم برفتا خراب یابن؟ گوش دادم برفتا خراب یابن؟ نه بشه بود آقا کار نمیدونم بابا چی کار نمیدونم سه دست بچون؟ واسه ساعت 12 نه خدایی سه دست بچون راجلی 12 بیکاری بودی به نهار درست کنی؟ من یه کار رو نمیکنم بچم هیچی هم حال نمید تازه گوشت سیاه بود تا یه چی میرسانه و همین کار رو درست کنم بابا همه چی میرسال است مرغ سگ گوشت سگ تازه ایسته خیلی وقت را رو میبینن؟ تازه الکی بود حالا بابا سیخ کره پاچه داغ شناسته بکن سیخمون گوجه باید انجام نیستم البته کله پاچه چی میدونشم از پاچوله اصلا بابا یعنی وقتی چاقونه زره دستم نگار داغ زره دستم نداره دارن در میزنن؟ اصلا به مامان نمیدی در میزنن؟ کیه؟ کیه؟
آقای شمایی؟ سلام. خوبی؟ سلامتی؟ تشکر. سلامتی. در خدمتم. خواستم یه لحظه کنم. یاد چی؟ می‌فهم. خودمونی می‌فهم. ما هنگونه تو کنیم کنیم. سلام کردیم ماما. خوبی نمی‌کنم؟ چی می‌کنی؟ نه دارم پرد کنم بیا اینا رو برم ماما آبخاشه تا بیان نشونم میدی بده. آبخاشه تا بیان نشونم میدی بده. ماما میاری آخه؟ دو تا کابه میدی؟ واش باید کم رفته. در خدمتم. من خواهش کنم بفرمایید خدا. میشه خواستم بگم بابت روزی خیلی معذرت میخوام اینا اشکال نداره مقصر شما نبینین مقصر کسی که بی ما هم به نظر ما تقصیر کار داریم ما هم عاشق بودیم یعنی مثلا بسی چی هست وقتی میخوام علاقه نوشتم یه وسط یه چیز علیکی درست بایستیم و آبرو شما هم میده بر مثلا هم بر جلو رفیقه ند داخل معذر مقام که داره چند تو هم فامیلن و ما برات دون کرد ما میره باید معذرت خواهیشون کنم نه با معذرت خواهی چونه به نظر ما موضوع مال تمام شده و هر کسی باید هم نیست نه ما از شما ناراحت هم نه شما از دست ما ناراحت کنید یه چیزیه که اتفاق افتاد ما دوست داشتیم ما هم بدیم نگاه شرایط جور میدارم یعنی چی شرایطی؟ ببین ما یه اعتقادی دارم ما دوست دارم زندگی دنبال آرامش کنم خب یکی مثلا ما الان بخوام بیام و دارمتون بگم تو بی خود کردی و نه و ما قرار با ایگه روسی کنم و تایی وسط سیچ اومهی نه ما همچی حرف نمیزنم چون خواه یا نخواه سایش به زندگیمه درسته یا نه یعنی ما دوشا خودی چقدر بحث که چقدر حفظه و چقدر تبین سایش به زندگیمه خیلی از این موضوعات من خانواده قوم قریبی علم دوست آشنا پیشونه و ایدونو اولش سند و عرب طور نیست من خواهد کنه و پا عشق همونم ولی واقعا جز اصاب گفتنی چیزی پیش نامه ماشاءالله دارامتون هم خوشگل هم در رو داره هم با قول خوش شغل درست حسابی داره شما اینطوری راحت باش فکر کنید و این ما زمانی با شما وارد زیر یه سختی و وارد رابطه هم که اصلا هیچ یاد نبود الان میتونم بیام با شما از او بر بیرون یکی بیاد توتیش مثلا میره منه باید این موضوع رو بین خودتون حل کنیم ببین سی تا حل شده درسته؟ ولی 30 حل شده نیست تا هر کاری هم کنی 30 حل شده نیست باید اول 30 حلش کنیم و بعد بیای جلو باشه چشم میوه بخوریم نه میوه بخوریم تا
تا یه غذای هم با هم درست کنیم بخوریم. مزامنی بود. مراهم. ماما امایدی ها زیاد نکنیم. ما امایدی تازه به این گفته یه چیزی خوشگل برای خریده. داری؟ کسی کاری انجام داد؟ بارون من؟ بیا باشو آیش نه با من خیستم برو با خودت اول شروع کردی. برو با مانی خیستم ماما بابا چه بابا جو رخیصه ها؟ سلام خوبی باشی باش شما تو دراز باشی. آیش برو بفرم. شما خوش آمد. آیش خوبی چه خبر؟ شناده من رفتی آوازش رو زیاد کرد؟ میگم یه همه خیسیمون کرده. اتفاقی میسته هم دارم میستی؟ نمیدونم چی کارش کرد؟ اینا بی بنده خدا چه میده رو آبرومونه برده از اون بزرگ برسه. بعدم که ما اون رو پرسجو کردیم فهمیم تا چه خدا مفهوم اصلا در جریان نمیام بلکه فاطمه سینگم خیلی ناراحت بود یا مثلا چه بگم بالایی کاری انجام داد که اصلا نونو بچ بگم ما که اصلا رو از جریانات خبر نداشت چه اتفاقی بیفته یا کسی داره یه اتفاق پشتش نقشی کشی و نه خود زشته به خاطر مفهوم همین هم مردم هم که بوده که دقیقه چه ما آبرو داریم ملوان بکنیم سعی کنم حتما باش برخورد و باید هم خواهد کنم اگه تو خواهد هم رضایت چیزی بگیره شده رو باید حداقل باید صحبت کن بود درستش نیست که جوری مالا بعضی بابا جون ما هم بچه‌ها تا زمانی که قضیهش با دور آموش لنا داریم صحبت میکنیم مامان وقتی صحبت میکنیم حق نداریم تو حرف بزرگترت حرف بزنیم بچه رو گفت اگر موضوع بین خود و درامات درست کردیم دید این از طرف ما حل شده خب اون از طرف ما حل شده نیست الان ما دوباره رقص زنده یه اتفاق نخواست بزنیم یا خب بهتر اونو حل کنه مجبورم میشه آبروریزی بدارم خدا همینه میگم این موضوع نرسید اول آخر حل کنه بالاخره یه جوری که همین بار اول آخر یه جوری باید صحبت کنه که بیاد چه سوسی آخرش چشم تو تمام تلاش بکنی مثلا کار سالی بوده رای مورد چقدر ناراحتی ما نمیرسیم اصلا اطلاع نداشتیم این کار همینجوری حدسی حدس اون یه وقتی بینی چه یه حضراتی کار کرده این سالی بودید ما یکی شرمنده هم باید باش بعد که رنگ تلخی شد را بودم تا دیگه نه دوار آمو خود چه این کار انجام داره ما هم شرمنده کنه باید نام بگم چه ادا سعی کنیم باش برخورد کنیم باش صحبت کنیم آدم هم از طریق خانواده هم گوش رو داشتیم تا به نتیجه رسون
بازم بخش شهرنده بنامش مدرم میخواست جریان بوی که دوری بازم بین ما هم چیزن بازم بخش نه بوده بخش هم مضاعف کنم بخش مامان گوشی مامانو میاری داره زنگ میخوره آقای دیگه که جوابش مرسی دست بدن Voilà, mais... C'est qu'à respirer dans le sang. هذه بقى 10 زيادة. چی میخوای مامان؟ بفرمایید برداشت بدید بویا آقای دی؟ خاطر همی سیرل بیت صحبت ها؟ یکم دستگاهی در بکنه خب جماعت مانی کمش یا باشگاهی یا در کار کردنی اصنوی الله خوب سیده داریم مامان جان نره چیکار میکنی؟ کدام بودم شامل نور مامان درست کردم خواستم اینه نمیشستم درست کردم با هم کنیم نه
برم با این از اونها صحبت کنم آخر هر سال شده دوباره نمید یه دنگ انگی دوباره سال مدراره به نظر ما بهترین کارش همینه. شما اون مسئله رو حل کنید. شما دوست دارم کسی چشمش دنبال زنده ما میخوام غذا بکشم. تا این نمبر اونا بودن نداشتیم نه کش گفته لنا بره داخل مامان اینا خوب کنه بعد لنا بیاد بیرون. تازم همون کردی خاطر کردی نونات کردی نه گیره نگیره نگیره چون گوله دسته ببر باز کن تنش بردش میتونم ما بود لباس خوش بقید داریم شن باز یک باشه ما تو برو تا من یه دقیقه اینا رو قاش کنم برو مال سیبیلی او سیبیلی August.
از طبق گرم خوب شد. حالا این دیگه خیلی شلوتر بود تا شلوترش بود. نه خوب یه سری شد. ممنون بشون شکرشون میاد سنده دست برم Tamam, sorumu yapsana. چی؟ چی دارم؟ چی دیدم؟ نشون آجوده. چیه؟ مامان پوله؟ کی بهت داد پولا؟ مامانی؟ آره کمک کن مامان بس بزن اگه کسی بشه کمکی که میخوای خودت میدونی دستات کسیف میشن ها؟ نه نه مامی رو برداره جا بزنیم بیان خان؟ هی ببینم